قرار مادری دانش هست و کار. اوف این کار چخیل می شود نمیدونم. چخیل می شود؟ ای بچه چی میترسی؟ تجربه تو در این کار بسیار است. تو چند سال دامولای ساخته بودی که؟ شوکت دامولای ساخته را بازی کرده بودم و همش با کمک هجری بود. تو در همه قسال یگان سورا ناموختی؟ چخیل می آموزم. عبود رامو اینترنت تمام چیز است. بگی از چیش ازیاد کن. شوکت این دیگر کار است. در اینجا با اینترنت حل کرده نمی شود. اقلا در همه وقت 4 سوره ازیاد میکردی همه کارات حل میشد. بدبخت من خیال کردم تو در قسال اولیا شده ایروسیا. شوکت وضعیت دیگر است. آنها مافیا هستند. اگر فهمند که دامولای ساخته هستم نماز جنازه مرا میخوند. این را فراموش نکن. آرام باش جورا. من میبیم در همه صفی جنازه میستم. عقیب کم کم یاردم میکنم. تو یگان میده اهمیت نداره. نه این عملیات بسیار جدی است. در آنجا دیوانگی نکنی. باز در اطرافم تو را نبینم. در قسال نخواهی از سوره ازیاد نکنی. عیب ای جورا عیب. شوکت جدی میگویم تو را محکم میکنم. کافی است آخر. جنازه خواندن ثواب بی عقل. ای پایت را پایان کن آخر. در را کوبیده ایستادن. در را گفتی که خانه ما برات در طبق شو. من در تو در کشوک نیستم حیوان. ای چی خطر داری؟ وای هجری بیگ شام بخیر که شوکت. در روی نورانی دومرم خیلی شکر خدا چی خیل هستی؟ شکر خدای مهربان تنجیه. استادم زیاد در درون در درون نه بگذر بدرو. باشه ایرم نکی رنگ گو بوده. استادم زیا گفت. سلام علیکم استاد زیا. سلام علیکم هجری. بخیر است. یگان مشکلی شده است. آخر استاد همون سوال امریکا بود که هجری تو همون سوال امریکا را سخت کپیدی. یا خدایا. ای کینو ناو سرشده که برادرم این هجری برای چی طوره استادم زیا گفت؟ چی فکر کردی؟ این هجری هم میدونه که رو تعلیش کردگی. چهره ها میتوانند ایواز شوند که شوکت. مهمش دیل ها ایواز نشوند. هجری هم میدونه که تو رو تعلیش کرده برادر. آفرین شوکت. آفرین شوکت. آفرین. چی به مرا نگفتی که هجری میدونه؟ برای چی من نگفتی؟ با ما فخر کرده گشتم که غیر من هیچ کس نمیدونه. این همه با خبره که با کی میدونه؟ تنها هر سیمون میدونیم شوکت. هجری دیگر سوال نداشته باشی فیلم را تماشا کنم. تو هم کمی خاموش است. در بیخ گوشم نلق. هجری با یکم کس بوزی نکنی. مقصد یک همی سی روزه شو ایمن نبینین. برای که ایجا سه کس میدونه. من بوز نیستم. استاد جوابش رو فکر کرده؟ چی هجری؟ سوال امریکا رو استاد جوابش. هجری تو چیکار داری بابای امریکا ها؟ پگاه نماز جنازه باید بخوانم. در فکری آن هستم. فکرم را پریشان نکن. گذار فیلم را تماشا کنم. یا خدایا. استاد شما نماز جنازه گفتید کو؟ با فکرم یک سوال اومد. مرحمت بفرما کن. ناید هجری. با فکر سوال موال ناید هجری. استاد نماز یک نفر به ایمان بدبخت رو خواندن جایز باشد مگر؟ چی؟ امام پیش نماز گناهگار می شود استاد؟ گوش کن پسرم هجری. در این مسئله عالمان اسلام بسیار اختلاف کردند. اگر داملای جنازه خوان داملای حقیقی باشد جایز نیست. خیر اگر که داملای ساخته باشد آن وقت جایز است. امام ساخته باشد جایز است. شد هجری جواب سوالت را گرفتی. گرفتم استاد. خدا از شما راضی باشد. از هممون هجری.
اکنون خاموش باشید فیلم را تماشا میکنید. این ما گپ نمیزنم. کجا منو برم؟ کجا برم؟ استاد اون سوال امریکا. گفتم که یک سوالت را جواب دادم، باز پگاه جواب میدهم. یا خدایا ایستا فیلم را تماشا کنم. خاموش. تمام استاد میشد. صد روز. با کجا؟ استاد من باید زود با بالا برایم وگرنه سیرمی دیوانه با صنم هر لحظه میتوانم بجنگم. چی؟ سیرم دیوانه و صنم در بالا هستند؟ بله استاد. ای وای، رو خدا مددگارت باشد. رو. شب و شب سر شید. خدا کمکت کند. رو. مایل اجری ما در پوش مال یک شوکت. خود پوش دی مایل شوکت پول در کجاست؟ بفرما.